سلام، بالاخره رسیدیم به اون نقطه‌ای که بهتون قولشو داده بودم، جایی که شما میتونید عضوی از مجموعه پرژن پوئتری بشید و با این عضویت هم از ما حمایت بکنید و در قبال این عضویت و حمایت شما ما هم امکانات ویژه‌ای رو در اختیار شما قرار بدیم. حالا این امکانات چیا هستن عرض میکنم بهتون. وقتی که داخل کانال من میشید یا زیر تک به تک ویدیوهای من اگر ببینید من بعد دکمه جوین بغل سابسکرایب اضافه شده. زمانی که دکمه جوین رو میزنید مواجه میشید با 3 لول، یعنی لول 1 سهراب، لول 2 رستم و لول 3 سیمرغ که از اسامی شاهنامه استفاده کردم چون خودم هم ارادت ویژه‌ای به شاهنامه دارم. به این ترتیب هست که شما این رو در نظر بگیرید. اگر در لول 1 باشید یک سری امکانات رو دارید، اگر در لول 2 باشید این امکانات لول 1 رو دارید به اضافه یک امکان بیشتر، و اگر در لول 3 باشید امکانات لول دوم و اول رو هم دارید به اضافه یک امکان بیشتر. پس از لول 1 شروع میکنم که لول سهراب هست. در این لول شما عملاً صرفاً حمایتتون رو از ما نشون میدید و برای حمایت از مجموعه هست و چیزایی که براش تعریف شده یک سری لویالتی بج هست، یعنی یک سری نشان وفاداری هست، به این ترتیب که شما اگر 1 ماه باشه وارد کانال شده باشید با این نشان مواجه میشید که مخفف نیو ممبر هست، یعنی عضو جدید هستید. اگر 2 ماه گذشته باشه با مدال برنز مواجه میشید. همیشه وقتی که کامنت میدید این لویالتی بج ها بغل اسم شما هست و شما رو متمایز میکنه از بقیه کسانی که کامنت دادن و عضو کانال نیستن، یعنی اعضای کانال مشخص میشن با بج کنارشون. اگر 2 ماه شده باشه با لوگوی برنز، اگر 3 ماه شده باشه با لوگوی و مدال سیلور نقره، اگر 6 ماه شده باشه که عضو کانال هستید با مدال طلا با مدال گلد مواجه میشید بغل اسمتون. اگر به 1 سال رسیده باشید با سیمرغ قرمز که براتون نشونش دادم، و اگر 2 سال بشه با سیمرغ طلایی که ماکسیموم لویالتی بج هست، ماکسیموم میزان وفاداری هست، با اون مواجه میشید بعد از 2 سال که اگر به این بج و به در حقیقت نشان سیمرغ طلایی برسید هم سورپرایز های ویژه اون زمان براتون در نظر دارم که سر وقتش حتما بهتون اعلام خواهم کرد. و امکان دومی که خود یوتیوب پیشنهاد داده بود که من اضافه بکنم به این لول، یه سری کاستوم ایموجی هست که یک سری ایموجی هایی رو براتون قرار دادم که فقط شما میتونید در کامنت ها ازش استفاده بکنید، نه کسی دیگری. کسی که عضو هست که اینها امکاناتی است که خود در حقیقت یوتیوب برای لول 1 پیشنهاد داده بود و من به این لول پرایوریتی پاسخگویی به کامنت رو اضافه کردم. یعنی اگر شما ممبر کانال باشید بعد کامنت شما فیلتر میشه نسبت به کامنت بقیه و من ظرف 24 ساعت شخصا خودم به اون کامنت پاسخ خواهم داد، چون هر چقدر که تعداد در حقیقت سابسکرایبرهای کانال بره بالاتر حقیقتا زمان نمیرسه اگر من بخوام همه رو جواب بدم. یعنی اگر ادمینی رو بالای سر این ماجرا نذارم و من بخوام جواب بدم مسلماً به تولید محتوا نخواهم رسید. ولی با این قابلیت، یعنی اگر ممبر کانال من باشید حتما شما کامنتتون فیلتر خواهد شد و من شخصا به اون کامنت ها زیر 24 ساعت پاسخ خواهم داد. لول بعدی لول رستم هست که شما علاوه بر امکاناتی که قبلا در لول سهراب براتون عرض کردم دارید، در این لول اگر عضویت داشته باشید در یک گروه تلگرامی عضو میشید. چنل تلگرام ما که پست ها درش آپلود میشه نه، در یک گروه تلگرامی در حقیقت عضو میشید که بعد از عضویت لینک خود به خود برای شما ارسال میشه که میتونید با همدیگه در ارتباط باشید و کانکشن داشته باشید و در اون گروه من هستم و مترجم هم هست. یعنی حتی اگر انگلیسی زبان هستید هم مشکلی نیست. سوالی اگر به انگلیسی داشته باشید پاسخگو هستم من اونجا، یا اگر به زبان فارسی هیچ تفاوتی نداره. خوبی این قاعده اینه که من خودم سر میزنم به گروه، من عضوی از اون گروه هستم و با همدیگه مکالمه داریم، با همدیگه اینگیجمنت داریم، با هم محاوره داریم و با هم بحث میکنیم. خوبی این ماجرا این هستش که از شما یک مجموعه میسازه که با هم در ارتباط هستید. یعنی میتونید با بقیه اعضا هم در ارتباط باشید، اونجا با هم مشاوره بکنید، اونجا با هم مباحثه بکنید. خیلی جذاب هست. این باعث میشه یه جامعه قرص و محکم‌تری داشته باشیم و همیشه در جریان حال هم باشیم و با هم مباحثه و مراوده داشته باشیم. این لول رستم هست و لول سیمرغ که لول آخر هست برای اون عزیزانی هستش که امکانات لول رستم و سهراب رو دارن، امکانات لول 1 و 2 رو دارن و امکان جدیدی که بهشون اضافه میشه این هست که ما به صورت هفتگی یک کنفرانس لایو خواهیم داشت. قرار بود که یک
در حقیقت لایو استریم بذارم. ولی به این نتیجه رسیدم که من اگر کسی تو این لول بخواد ممبر باشه و من لایو استریم بذارم، خب لایو استریم من میشینم صحبت میکنم و بقیه نگاه میکنن. نه، من این رو نمیخوام. یک اسکایپ کنفرانس درست کردم یا یک زوم کنفرانس که لینکش براتون ارسال میشه اگر عضو این لول بشید، به این ترتیب که هفتگی با من و با هم در یک گروهی که ماکسیموم 6 نفره هستن، یعنی یک کنفرانس 6 نفره به انضمام من که نفر هفتم هستم، با هم یک کنفرانس تصویری 1 ساعت 1 ساعت و نیمه داریم و با هم اونجا یک سری مطالبی رو مرور میکنیم که شاید یه مقداری عمیق‌تر هست، شاید در حوصله همه دوستانی که میشینن و محتوا رو میبینن نگنجه، یه مقدار عمیق‌تر به مسائل بپردازیم، یا نه اونجا اصلا مباحثات جدی بکنیم، راجع به فلسفه تک تک این شعرا با هم صحبت بکنیم، یا حتی مشاعره بکنیم، یا این جلسه میتونه کنفرانس سوال و جواب باشه. و به هر میزانی هم که این لول در حقیقت ممبر گرفته باشه تفاوتی نمیکنه. جلسات ما از 6 نفر تجاوز نخواهد کرد. هفته 1 ساعت کنفرانس تصویری خواهیم داشت که خب این کمک میکنه که من با مخاطبانم هم بیشتر در ارتباط باشم. ممنون از اینکه قصد دارید عضو مجموعه پرژن پوئتری باشید و خواهش من ازتون اینه که لولی که میخواید عضویت بگیرید رو خیلی با دقت انتخاب بکنید، چون همونطور که عرض کردم در لول اول صرفا حمایتتون رو دارید از ما نشون میدید و به من نشون میده که این مجموعه چقدر پای ثابت داره که حاضرن ممبر این کانال باشن و لویالتی بج و بج وفاداری این کانال رو داشته باشن. و در لول های بعدی که یواش یواش یه مقداری تخصصی تر میشه، یه کامیونیتی درست میشه از دوستانی که میتونن اونجا با هم در ارتباط باشن. این دست کم نگیریدش. این کامیونیتی، این گروه تلگرامی که درست کردیم که لینکش برای عضوهاش ارسال خواهد شد، باعث میشه که شما با هم در تماس باشید و سوالاتتون رو مطرح بکنین، مباحثاتتون رو مطرح بکنین، به رشد منجر میشه. چه برای من، چه برای شما عزیزانی که عضو این گروه هستید و عضو این لول هستید، چون به هر حال اگه سوالی هم باشه من در حد فهمم مراجعه میکنم و قطعا جواب خواهم داد. با هم مکالمه میکنیم و این سوال و جواب ها، این شک و شبهات و این مباحثات باعث میشه که هممون در کنار هم پیشرفت بکنیم. و لول سوم که تخصصی تر هست برای اون دوستانی که دلشون میخواد عمیقاً به فلسفه فکری یه سری از شعرا دسترسی پیدا بکنن، آرایه‌های ادبی رو بدونن، یا مستقیما با هم فیس تو فیس صحبت بکنیم و اگر سوالی هست مطرح بشه و حتما پاسخ بهشون بدم. بنابراین باعث افتخار منه که میزبان شما در سازوکار ممبرشیپ کانال پرژن پوئتری باشم و در تولید این محتوا شما رو هم سهیم بکنم. به امید دیدار.